مثل تو هم. خیلی وقت سردرگم میشم وسط زندگی کردن. نمیتونم خود واقعیمو بین این همه آدمی که از خودم ساختم پیدا کنم. بعضی وقت حتی شک میکنم که چه چیزایی دوست دارم یا از چه چیزایی بدم میاد. منم مثل تو هم. خسته میشم از روزمرگی، از اینکه صبح سر یه ساعت مشخص از خونه بزنم بیرون و خود هزار چهره‌مو نشون بقیه بدم، بعدم خسته و عصبی از ترافیک و شلوغ بودن اتوبوس سردرگم برسم خونه. منم مثل تو هم. دلم آزادی میخوام شبیه خودم فکر کنم، شبیه خودم ببینم. دلم میخواد یه مدتی واسه خودم باشم، با قانونای خودم زندگی کنم. خیلی وقت علاقه‌امو ول کردم تا بتونم یه زندگی متوسط و به قول پدر آبرومندانه برای خودم بسازم. یه زندگی مثل همه آدمای معمولی. یادم رفته چی دوست داشتم یا چه کاریه که موقع انجام دادنش انگار از زمین و آدمش 100 سال فاصله دارم. رها شدن از این زمین کسی مرا ندیده است، به کنج خود نشستم و با همه